بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید برادرها، امروز اگر ما در یک ویدیو زیرنویسی بکنیم در پاورپوینت چه قسمی میشه؟ زیرنویسی را خب میفهمه که همون کلمه تلفظش ما ترجمه از زیر نوشته میکنه یا هم خود تلفظ از زیر نوشته میکنه با مطابقت همان چقدر توقف داره، چقدر فاصله داره در میگه. پس برمیگردیم در اینجا در چی پاورپوینت صفحه جدید باز میکنیم. بعد از این ویدیو را میاریم در اینجا یک بک‌گراند زیرنویس ها که بخواد یک رنگ دارد، خط دارد، این چیزا رو ما آورده میتونیم سه زیرنویس. پس میرم در انسرت، اول ویدیو را میاریم. ویدیو از کجا میاریم؟ ویدیو آن پی سی. ایمی ویدیو را ما زیرنویس کردن قصد دارم، یا ترجمهش می نویسم یا خود تلفظ همه را ما نوشته میکنم. سعی کن ویدیو را اول دم اندازی که دم ضرورت هست در روی صفحه خود فیت میکنم. بعد از یک کمک از طرف پایین در طرف بالا میبرم، به خاطر که زیرنویس را ما اینجا قرار میتیم در پایین. در زیرنویس کدام بک‌گراند را ارائه میکنی؟ میتونی از خود بک‌گراند و فرمت بک‌گراند بری. داخل فرمت بک‌گراند از پترن هم استفاده کرده میتونی در این نمونه بیاد، یا میتونی که گریدینت فیل رنگ‌های ترکیبی بسازی و از اینجا ترکیبای خود مایکروسافت هم انتخاب بکنی. میتونی یا رنگ‌های متفاوت دیگه، یا اشکال هم آورده میکاره کرده میتونستی. نمیتونی؟ میتونی که اشکال بیارین، از اشکال هم میره استفاده بکنی. در اینجا نمونه بسازی. صحیح شد؟ خب پس حاضر ما همین قدر بحث دیگه. ببین زمانی که ما ویدیو رو پلی میکنم در اینجا زمان بسم الله الرحمن الرحیم. وقتی که نمونه دیزاین قصد داشته باشین، ببین یک مسئله ما ضرورت داریم در ویدیو. البته در ویدیو در هر نقطه یک انیمیشن باید ما ضرورت داریم که خط حرکت کرده بیاد. اول ما نمونه خود بسم الله الرحمن الرحیم میسازیم. خب میریم در تکست بوکس، داخل تکست بوکس یک از این تکست بوکس کرییت میکنم، در این طرف میمونم چون که خطم از این طرف آغاز شود. آن تلفظی که این میخواند کدام هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همین قسم است. خب این رو کمی یا زومش کمی که اوت بک برادر، این رو درازتر بکنین. در این موقع سایز از زیر از هم تب کلانتر میگیری و همین قسم است. نه چقدر کلان هم بگیری مشکل نمیکنه دیگه در این سه. بعدا سایز از زیر کلان بکن در این طرف. خب زوم کم خودتر بکن، این رو کلانتر خب نمونه رنگ از زیر کدام رنگ انتخاب میکنین، از اینجا خودتان انتخاب بکنین که مناسبت در این موقع داشته باشد. بولد میکنی و غیره. پس همین خط از این موقعیت از اینجا شروع شده رفتن بگیرد یک طریقه، یا ممکن خط به این نمونه برود هم میشد از اینجا خواندن بگیرد، در این شکل آماده تیر شدن بگیرد. که دو طریقه را خود ما برایتان راهنمایی میکنم. اول این طریقه در وقت خط انتخاب میکنی میری در انیمیشن. در کجا میری؟ انیمیشن. داخل انیمیشن که رفتین در اینجا ادا انیمیشن سر تکست کدام انیمیشن اد میکنی؟ موشن. کدام موشن؟ کاستوم پد. کاستوم پد اینجا کلیک میکنی و از این طریق در شکل آمدن بگیره تا در اینجا صحیح. در اینجا موقعیت کارسر دبل کلیک بکنی به این شکل آمدن بگیره. صحیح که از این سیستم بیاد. باز سیستم آمدن از زیره خط که انتخاب میکنی در انیمیشن پن میری و صحیح که در سر تکست. ببین حالا من پس میرم در انیمیشن از در تایمینگ از میرم داخل تایمینگ در افکت از بای لدر میمانم و این را سعی کن خوب متوجه باشی. یک بار من پلی بکنم این در کدام زمان این شکل آمدن میگیره. صحیح کمی که اون طرفتر رفته میشه این رو کمی این طرفتر قرار بدی، یعنی انیمیشن از زیره صحیح از اینجا آغاز شود. یک بار من پلی میکنم. خود ویدیو رو اول انتخاب بکن، برین در پلی بک. ویدیو کی شروع شود؟ اتوماتیکلی مطلب خود به خود شروع شود. این تکست کی آغاز شود؟ این تکست ما کی آغاز شود؟ در انیمیشن که زمان که شما رفتین آن کلیک نه بلکه ود پریویوس با پریویوس آغاز شود. F5 یک بار فشار بتین. خب این تقدیم تاخیر از ویدیو کم پایین تر باشه. یک بار پلی بکن. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا سعی کن بسم الله با همراه چی آغاز شد نشد، مگر اینجا بعض مشکلات هست. یکی در رحمان آمده شما شفت جای کم کشیده میسازید اینقدر و رحیم رو زیادتر، چون که اونجا کشیده در رحیم زیاد است اگر دیده باشید.
حالا ببین یک بار. بسم الله الرحمن الرحیم. خب راستین اینجا خطر است، اینجا مشکل بود. حالا پلی بکن. بسم الله الرحمن الرحیم. برابر شد. حالا فهمیدی ها؟ تنظیمات ها تموم شد. بریه. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانی که بسم الله الرحمن الرحیم ختم شد، بسم الله الرحمن الرحیم از اینجا باید پنهان شود. چرا باید پنهان شود؟ این در کجاست؟ خود همین تکست انیمیشنش انتخاب میکنی، در سر از این میری، در افکت آپشن میری، در اینجا وجود دارد after animation hide. حالی را انتخاب بکن، اوکی بکن. یک بار پلی بکن برادر ببین. بسم الله الرحمن الرحیم. بعدی چی که ما ضرورت داریم آن چی است که بعد از اینکه هاید شد کدام تلفظ قلیه ایها الکافرون همونجاست نیست. این از کدام موقعیت آغاز میشه؟ سعی کن خوب در اینجا متوجه باش. ما بوکمارک با ست میکنیم. بسم الله الرحمن انیمیس است. حرکت با قلیه ایها الکافرون داشت. میرم در پلی بک از بوکمارک. چی ست کردم میمون در این موقعیت؟ بوکمارک. اینم جک بوکمارک شد. آل کلی. زمانی که ما در اینجا بوکمارک ست کردیم حالا یک تکست باکس را از این کپی میگیریم. یا دیگه هم کپی بگیریم کدام گفتی ندارد. یک کپی بگیری آسان میشه. کنترل سی کنترل وی یک تکست باکس دیگر را در اینجا کپی گرفتی در پایین که اومد انیمیشن هم میاد دیگه به همراه چون کپی از این گرفتی. مثلا ما در سر همین انیمیشن را ما ست میکنم. انیمیشن که حاضر از تکست باکس کپی گرفتم. نام از این را میمانم چی نوشته میکنم به نام چی بود؟ قل یا ایها کافرون. همین است نه؟ به نظرم همین قدر میخوانه خودش. خب انیمیشن از زیر باز میتونی از اینجا انیمیشن بگیری و سایز انیمیشن بالا ببری و در این شکل. پس اینی میره انیمیشنش را سعی کن. انیمیشنی که بعد از این ماندیم کی اجرا شود؟ دمی بوکمارک برسد. پس میری در تریگر. داخل تریگر از تریگر آن بوکمارک. به نام چی ماندی بوکمارک؟ یک. همونطور است نیست؟ دمی بود به نظرم. دمی کلیک کرده بون. حالا یک بار پلی بکن. به این شکل است. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا میشه. سکو. زیر زبرم قوی؟ زیر زبر خودتون با جور کنید دیگه. بسم الله الرحمن وقت داری تنظیم بکنید دیگه. سعی وظیفه‌تون یا می آیه سوره را میگیرین یک چیز دیگه را هم تلفظش باشد و هم ترجمهش باشد. دو انیمیشن در تحت از این باید قرار بگیره. جور کرده به سعی یا نتوانست سختش
ها هر دو رو دم یک تریگر سیت کرده بان with the previous one کلش with the previous مونده اگه دیده باشی with the previous the trigger فهمیدین تو رو مگه میگی ما براتون میگم ترجمه مثلا خود بسم الله را کاپیش بگیر اینجا نوشته میکنی که شروع میکنم به نام الله که رحمان بخشنده است و رحیم مهربان است تلفظ اگر بخیر یا قل یا ایها الکافرون بگوی پیغمبر صلی الله علیه و سلم یا ایها الکافرون لا تعبدون ما تعبدون بس نیست برادر پس بعد شما چیکار میکنید the file کسانی که نبود دیروز بعد از این save as browse از اینجا mp4 ویدیو را انتخاب میکنین فیلم سیو کرده این فیلم جور شده میده صحیح تو نه که در کار پاورپوینت با فیلم است صحیح شد اما این میشن رو براتون گفته بودم فیلم شده این در سر ویدیو این کار ما ذره داشتم دیروز هم یک ویدیو را ساخته بودم براتون نه صبح مکمل چیزی که ویدیو دارد این پلی بک یا فرمت کل از اینا رو براتون خواندم نجات نما آسان البسیم بوکمارک مهمترین کار یک چی بوده برادر بوکمارک هر وقت با سعی کن این نقطه را کلیک کردی از اینجا به بعد از این به بعد اینجا بگید پس دوباره تکرار نه اینجا که رسید باز چیکار میکنی؟ اد بوکمارک یک بوکمارک دیگه در اینجا منظور چی؟ که این بوکمارک تا اینجا را نراست این تا کجا را بود؟ این طرف بود نه؟ اینجا باید ما بوکمارک ست میکرد خب این بوکمارک هم بکار است دو ماه بعدی اینجا یک بوکمارک هر نقطه یک بوکمارک باز دمو بوکمارک چیکار میکنی؟ اینی میشنه ست کرده میمانه تریگر کرده باز اونمو که شروع شد اینی میشنه آماده میگیره صبح مقصد میبینم کارخانه بیاره خب این ویدیو را زیرنویس کرده باید بیاد نه از پاورپوینت نیست اونا برنامه دیگه دارن ما حداقل پاورپوینت خود پیشو داریم چیزی که میخوایم یه تا کار من هم اصلا یه تر کش بسن کارخانه کار میاد کورم میبینم برای تا بیاد پیش من کار کردگی ته بیاد باز میبینم صحیح خوش میرا سیو بکنم شوي دنيا بتاعي سايس ما ويكرا سبرات بل عندي نام ميدا